اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. میخوایم امروز یک داستان اخلاقی که بسیار مهم هسته و سبق آموز هسته او را در خدمت شما بیان کنم. داستان حضرت موسی و داستان فرعون و خداوند متعال که در این جماعت چی حرفهای زد پروردگار عالم. وقتی که فرعون ادعای خدایی را منه و که ما خدای شما هستم، حضرت موسی علیه السلام خدمت پروردگار علم ما موږ کبار الهی را دیگه هلاک کو را دیگه نابود کو که ای او ادعای خدایی را کسی در مونه. لیکن خداوند متعال فرعون را در عذاب مبتلا نمونه، نابود نمونه، هلاک شرک است نمونه. 30 سال تیر میشه، 30 سال تیر میشه. باز ای که است حضرت موسی گیری خدمت خداوند متعال عرض مونه که یا مولا 30 سال تیر شد، ای دیگه موږ غیر از معنی خدا دیگه کس خدایی نیست دیگه، عالی باید توی رو نابود کنی. خداوند متعال یک نکته بسیار ظریف به حضرت موسی که کلیم الله هست عرض من یعنی موگه که ای موسی، فرعون یک صفت رحمانی داره. یک صفت رحمانی یعنی که او یک صفت داره که او صفت از ما هست و او ایه که ای هر کسی که طرف فرعون ما مراجعه مونه، یعنی یگو شکایت مونه، یگو مشکل خو بیان مونه، حضرت ببخشی فرعون ما مشکلی از این بنده خدا را حل مونه. لذا به خاطر از صفت رحمانی ما نمیخوایم که ایراد عذاب مبتلا کنم، حتی نمیخوایم به جهنم کسته ببرم. خداوند متعال نمیخواد که بندگان چی و انسان ها به جهنم کسته ببرن. در مختلف بهانه ها میخواد که انسان توبه کنه و طرف از ما رجوع کنه. لذا خداوند متعال میگه تا این صفت رحمانی منی فرعون موجود است ما را هلاک نمونم. وقتی که از این صفت جدا شد، یعنی صفت رحمانی و حل مشکل مردم را معذوبات ایرا به هلاکت کسته میرسن، چون این ادعای خدایی رو منه این شرک لظلم عظیم. بعد از مدت ها وقتی که فرعون در عذاب الهی در منیز سمندر کسته گرفتار میشه، در طوفان سمندر گرفتار میشه، اونجی در آخرین لمحه امی فرعون میگه ای موسی مرا نجات بدی. پروردگار عالم میگه که اگر ای موسی به ذاتم امو عزت ما قسم که اگر ای فرعون مرا صدا میزد که مرا نجات بدی، ما شیر نجات میدادم، لیکن چون که تو را گفت از خاطر ما نجات ندادم. شیر معنایش است که زنی من مو دو درس که است گرفتم یتنیزی، یکی که انسان مابین خو صفت رحمانی پیدا کنه. انسان ها که ناموس خدا هسته، انسان هایی که غریب فقیر در تنشن مبتلا هسته، در فکری یک حیرت زدگی کسته مبتلا هسته و آرامیش نداره، سکون نداره، تو اگر از هر طریقه میتونی اور کمک شی کنی، تنشن شیر دور کو و استراب کی داره، انگزایتی کی داره، اور میتونی دور کنی، واقعا بسیار زیاد ثواب داره، چون یک صفت رحمانی است. بسیاری افرادها طرف از ما رجوع مونه، یعنی طرف انسان ها رجوع مونه و مو میتونی که خدمت از نار کنی یا مشکل شیر حل کنی یا در کارش که گیرهی که شده گیره میتونی باز کنی، نمونی باز اوقات توجه نمیدی، در حال که ای بسیار بسیار مهم است. و از داستان مو سبق میگیری که مو مردم ها را کمک کنی و مردم ها را مسائل شیر مشکلات شیر که حل کنی. نمونی سوسایتی مو میگرنی افرادها غریب، افرادها نادار است، افرادها آرسی نمیتونه، افرادها بیل گیس خود دادن نمیتونه، بیل بجلی خود کس دادن نمیتونه. اگر واقعا تو میتونی یگو مشکل شیر حل کنی، حل کن. دو، همیشه مشکلات خوره که انسان درسته که طرفی انسان ها بعض اوقات به عنوان یک وسیله رجوع مونه، لیکن کوشش امیر کنه که از خدا بخواه. دوستی واقعی انسان، محسن واقعی انسان او ذات پروردگار عالم هسته. او مشکلات تو که حل مونه، طرف از باید توجه بدی، وسیله ها برای تو که پیدا مونه، یک جاهایی که برای تو مشکل تو که روشندان یا روشنی که برای رایی مونه که تو واقعا تصور شیم نمیتونی مطابق دعاها و مطابق روایات. پروردگار عالم و شما توفیق بده که مشکلات خود خدا را بگی و مشکلات مردم را حل کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.